شما اگه بخوای بری الان میترسم راه نبرید تا اونجا، چون هم تو بیا بکنی افتید مسیر رو ممکنه گم کنی. محمد هلال بلدی؟ نه من هیچ جا رو بلد نیستم، فقط برم بگم کدوم ور برم تا برم پیدا کنم. ببین عزیزم شما اینجا میری میرسی به خیابون جمهوری متوجه؟ آره. مثلا اینجا یا میتونی ایتی کوچه هم بری مستقیم بری تا تو همینجوری مستقیم بری تا تو اون خیابون بولوارد. مثلا مستقیم به آدرس بده. ای مستقیم میتونی بری ببین میرسی به یه خیابون جمهوریه. خیابون جمهوری اینجا. کاروانسرای مرنجاب کجاست؟ چجوری باید بریم؟ همین راهمون بریم؟ این یکی کجا میره؟ یکیش هر دو یکی ها؟ خیلی ممنون، دست نرک. خداحافظ. مستقیم باش. خدا. استاد سلام عرض شد. برنامه مال شبکه جام جم به نام ایران جهانی در یک مرز. به تصویر کشیدن ایران، جاذبه‌های توریستی، حتی یه جاهای قوم‌نگاری هم توش نقش داره. راجع به اقوام ایرانی دور تا دور ایرانو که به چرخی اقوام ایرانیه. از شمال غربی ایران شاهسواران و بعد قزلباشان و بعد میای پایینتر کردا شروع میشن، بعد لکا شروع میشن، یعنی آمیزه این بین کرد و لور. بعد میری پایینتر لوران که منطقه خیلی وسیعی از زاگرسو دارن. بعد پایینتر ایلامیهان، پایینتر خوزیها، بعد سراسر ساحل خلیج فارس اقوام مختلف ایرانی و کوچیده شده از خارج، آفریقایی ها و عربا و اینا هستن. بعد در جنوب شرقی ایران بلوچان، بعد سیستانی ها، بعد میای بالاتر یه قسمت از افشارها اونجا، بعد میای به خراسان و خراسان شمالی، کردای کوچیده شده هم مثل زعفرانلوها و شادلوها و اینا. بعد میای به ترکمن‌ها میرسی، بعد از ترکمن‌ها تپورها و گیلها و تالشها و باز دوباره میرسی به شاهسوار. صبح ساعت 5 پا شدیم که طلوع رو از توی دریاچه نمک بگیریم، ولی متاسفانه با بدی هوا مواجه شدیم. هوا ابری بود، نتونستیم این تصویری که ما می‌خوایم از طلوع خورشید بگیریم. متاسفانه اینطوری شد. حالا بازم منتظریم ببینیم که هوا که صاف میشه، که ابرا کنار میرن، که تا عصری اگه بشه حداقل ما غروب خورشید رو بگیریم. راجع به رضا فرغانی صحبت کنیم. رضای فرغانی ابله‌ترین دستیار یک تاله کارگردان داشته. چرا؟ چراش 24 ساعت باش بمون خودت میفهم. نه شوخی میکنم. دستیار خیلی خوبیه، خیلی تو بیابون بچه زحمت کشیه. تو این 10-12 ساله هم که با من کار میکنه تا حد زیادی پخته شده تو بیابون. کارهای بیابون رو بلده، گاهی رانندگی میکنه، چادر میزنه. خوبه در کل. به نظر شما فرغانی ایرانو چه جور آدمیه؟ به هر حال همه آدما حسن و عیب درشون هست، ولی محاسن آقای اینالو خیلی زیاده. اول آدم خوش سفریه، آدم مجربیه، در واقع میتونم بگم استاد دانشگاه منه. ولی خیلی خوشحالم که چندین سال دارم شاگردی آقای اینالو رو میکنم.
چه رنجی میبری. خیلی باحال. مهندسی نشسته. الان میریم اینجا، سعی میکنیم غروب از اینجا بگیریم. منتها الان این فصل نمیشه غروبی که دلت میخواد به عنوان یه عکاس یا یه فیلمبردار الان پیدا نمیکنی، برای اینکه زاویه طلوع خورشید و غروب خورشید طوریه که تو این فصل از پشت کوه در میاد، پشت کوه هم فرو میره. اگر بخوای از تو خود نمک‌ها در بیاد باید مرداد بیای اینجا، آخر تیر اول مرداد. منتها اون موقع علاوه بر شفنتوس دوغ هم یادت نه. آقا شفنتوس چیه؟ میشه توضیح؟ من اینو دیگه نخونده بودم. خب رضا یه دونه از این چایی ها اینا به من بده. صبح طبق معمول ساعت 5 صبح بیدارتون میکنم که شاید هوا صاف باشه و بتونیم طلوع قشنگی بگیریم. امروز که موفق نشدیم، حالا صبح رو ببینیم به خدا. اینجا نسبت به خارتوران بزرگتره وسعتش؟ وسعت چیش؟ وسعت محیطش، زمین. نه خارتوران بزرگتره. ولی عجیبه که اینجا مثلا یه حیوان کبیری نداره، مثل آهو، مثل جیبیر. اینجا یه زمانی هم گورخر داشت، هم یوزپلنگ داشت، هم آهو داشت، هم جیبیر داشت. نسلشو کندن، به خصوص این موتوری ها. یعنی واقعا اصلا یه دونه هم پیدا نمیشه. هنوزم آهو تک و توک اینجا هست، ولی دیده نمیشه. خیلی باید انگشت شمار باشه. آره یوزم میگن دم چیز دیده شده این پایین. اون کوه روبرویی که میبینی اون کوه یخابه. مشاین الله میگفت اونجا یوز دیدم. بعیدم نیست، باید باشه. البته اگه آهو باشه خب طبیعتاً جایی که زیستگاه آهوی یوز هم پیدا میشه دیگه. جیبیر، آهو. پایینش هم چاگرگ اونجا هست دیگه. اونجا باید باشه. کجا باید بریم؟ داریم بریم دریاچه. چیکار کنیم؟ هوا صاف شد، میخوام طلوع رو بگیریم. باشه بیا برو برم میام. بیا منتظر بیا. بد سرد نیست نه؟
همون جاده بالاییه رو برو، همون جای دیروز وایسی. دقیقا همونجا شانس آوردیم آقا. آره گفتم بالاخره تو طبیعت آدم یه روز شانس میاره دیگه. حساب کتاب که نداره طبیعت. حساب کتاب خودت نداری، طبیعت داره. باتری و نوا رو چک کن، میخوام طلوع یه سره بذارم بیاد بالا ها. حیف که از توی نمکا طلوع نمیکنه. من دارم نوارا رو آماده کنم با باتری رو آماده. این قهوه جزو برنامه هر روزی من، یادت باشه موتورم راه نمیفته اگر این قهوه رو نخورم. اینم بذاریمش اینجا. نمکارم لگت نکن. آقا همینجا خوبه جاش؟ یا اون چیو بده من اینجا نور من مطمئن بشم به لولش همین تاریکی داره. ای بابا تو این سرما من خوششه ها. یه کار شاید یه سری به رملا بزنیم، مثلا دیروز کنتراست نداشت رملا، یا خود این سرت رمل بگیریم. امروز باز خوبه. آره امروز هوا صافه، خورشید بیاد بالا خیلی خوب میشه. نمیخوام به سر عقیده بکن بابا. خب اون صحنه‌های کتک خوردن رضا هم باید بگیری سر کار. صحیح. اینطوری که با هم میگیم میخندیم و اینا، سر کار اصلا اینطوری نیست قضیه. آره کتک متک اساسی سر جاشه. نمیتونه بزنه، سن و سال رفت بالا، نمیتونه. مال این حرف نیست. الان ساعت چنده؟ 6:15. دیروز این موقعی 6:15 واقعا اصلا وحشتناک سرد بود اینجا. خیلی سرد بود. البته آقا اینالو زیاد سردش نمیشه. اون میگه سردمه، دروغ میگه. دروغ محض. کجا داری میری؟ کجا داری میری؟ کجا میری آقا؟ کجه شونی؟ کجه؟ برو. زود هنوز رضا، روشن نکن. نه هنوز طلوع نیست. این صبح صادق بهش میگن. قبلی صبح کاذب بود، این صبح صادق بعد طلوعه. یه 10 دقیقه دیگه. امروز از اون روزاست که این کریستالای نمک عین الماس و زمرد برق میزنه، قرمز میشه این یاقوت. آره آفتاب که بزنه، آفتاب که بزنه عالی میشه. بابا نرمش میکنی تو کل حسابی. ببین تازه داره فلق میزنه.
آره به تو کوه داره میزنه بیرون خورشید چقدر زیباه. پرنده هایی که میان الان داریم میریم برای اینکه فیلم و عکس ازشون بگیریم اسمشون باقرقره است یا کوکر. صداشون میشنوید؟ جیپ شکارچی پروانه ندادن امسال، پروانه پرنده. شکارچی هم اینطوری راحت و آسوده بدون پروانه دارن میزنن. والا توی طبیعت زندگی فرق میکنه، بسته به این داره که چه دیدگاهی نسبت به زندگی داشته باشی. اگر خیلی از طبیعت دور افتاده باشی، تجملات زندگی و نیاز دائم به تلفن و فکس و زندگی کردن تو آپارتمان و اینا یه خورده سخت زندگی تو طبیعت. ولی اگر علاقه‌مند باشی عادت میکنی. اما اگر این چیزها رو دور انداخته باشی، علاوه بر این که سخت نیست، خیلی هم تو طبیعت لذت میبری. شبا زیر آسمون کبیر بخوابی، روزا تو بیابون قدم بزنی، تو رملا راه بری، یا تو جنگل باشی یا تو کوه باشی، با خودت تنها باشی، خیلی فرق میکنه. بستگی به دیدگاهت داره. ولی طی مدت این گذشته این چند سال نگاه من به زندگی، نگاه من به دنیا، به جامعه، به اطرافیانم یه تفاوت 180 درجه‌ای داشت. آقای اینالو نه بلکه به من زندگی رو یاد داد، ایران هم به من شناسوند. این واسم خیلی مهم بود. شاید خیلی آرزوشون باشه که بخوان جای من باشن و من به خاطر همین خیلی به خودم میبارم. اونم فقط به خاطر اینکه استادی مثل آقای اینالو یا پدری مثل آقای اینالو دارم.
بالا سرم باز کن و بشینیم و توپ به دست رنده. اینو بذار دم کاروانسرا مرتب کنیم. فعلا سریع تا دم کاروانسرا بریم. آقا بریم. باز کردی دیگه. من نشون بده. نه اجازه بده با اون دست نزن. این پیچ از کدوم ور باز میشه از کدوم ور بسته میشه؟ این ور. بسته بازش کنم. شما این کارو کردید قبلا؟ نه این کار نکردیم. اون جایی گفته بودم پلوسو ببند باز کرده بودیم. تمام اتوبان بسته بود. پیچ کدوم ور باز میشه کدوم ور بسته میشه؟ خب این ور باز میشه این ور بسته. خب شما اینو باز گذاشته. الان باز بود شما اینو بستی. حالا بازش. خب من به هوای اینکه تو پلوسو بستی گاز میدم. چرخ جلویی نمیچرخه چرخ عقب میچپه. یا میبینی 3 روز بود.